خانم ارسلانو. من منتظرت بودم. خب الان اومدیم. الان نیومدید. 10 دقیقه شده که اومدید. وقتی صدای ماشینتو شنیدم فهمیدم که برگشتی. گفتم شاید خودت پیشم بیای، اما بعدم فکر کردم شاید راه اتاقمو فراموش کردی. فرهان امشب اینجا میمونه. عادلانه ترین کار اینه که یه شب پیش تو و یه شب پیش تارا بمونه. حالا خوب شد خاله. وقتی پیشتون اومده بودم شما نگفته بودید که فرهان اختیارش دست خودشه و پیشه هر کی بخواد میتونه بمونه، اما الان آفرین به عدالتتون. درست حرف بزن سری. اصلا نمیخوام با شما حرف بزنم. تو فکری؟ راستش شما پیش زندادش زرین بمونین. اینجا ممکنه ارسلان شب گریه کنه و الکی بدخواب بشین. من چرا بدخواب بشم؟ اتفاقا خیلی خوشم میاد که مراقبش باشم. حواسم بهش باشه و گریه کنه ساکتش کنم. نکنه تو اذیت میشی؟ من اذیت نمیشم، اون اذیت میشه. بودنتون کنار منو اصلا نمیتونه تحمل کنه و هیچ زنی نمیتونه اینو تحمل بکنه. شما باید احساسات اونو هم درک کنین. الان اون بیشتر از همیشه بهتون نیاز داره. لطفاً برین پیشش. و مادر؟ به مادر چی بگم؟ من خودم باهاشون حرف میزنم، اما لطفاً شما برین. من میدونستم فرهان که حتما میای.